تصور کنید سرزمینی وجود داره که وقتی میخواد قدرت نرم خودش رو به بقیه دنیا نشون بده، به جای استفاده از سلاح‌های پیشرفته یا زرادخانه‌های اتمی، دست به دامن یه حیوان دوست داشتنی و پشمالو میشه. یه خرس سیاه و سفید با چشمای گرد و صورتی بانمک که دل هر انسانی رو آب میکنه. شاید تو نگاه اول عجیب به نظر برسه که چنین حیوانی بشه یکی از قوی ترین ابزارهای دیپلماتیک قرن 20 و 21. ولی واقعیت اینه که چین سالهاست این سلاح نرم رو وارد زمین بازی سیاست جهانی کرده. ابزاری که برخی از تحلیلگرا ازش با عبارت سلاح پشمالو یاد میکنن. وقتی اسم چین میاد وسط، اغلب یاد اقتصاد غولاسا، دیوار معروف و حکومت کمونیستی با نظام تک حزبی میافتیم. اما کمتر پیش میاد که مردم پاندا رو به عنوان یکی از مهارت‌های دیپلماتیک و ابزار سیاسی این کشور بشناسن. دهه هاست که دولت چین هر جایی که بخواد روابطش رو مستحکم کنه یا لبخندی بر چهره جهانیان بذاره، اقدام به اعزام پاندا میکنه. اونم نه رایگان، بلکه گاهی با مبالغ نجومی و اجاره ها و قراردادهای دقیق. ما تو این ویدیو پادکست میخوایم مرحله به مرحله وارد قصه دیپلماسی پاندا بشیم. اینکه چطور از سلسله های باستانی چین تا دوران کمونیستی و بعدتر عصر مدرن، پای پانداها به دربار شاهان و دفتر رؤسای جمهور باز شد. چه مسیری طی شد تا این حیوان که نماد آرامش و صلح به نظر میاد، گاهی تبدیل بشه به ابزار اعمال فشار و لابی سیاسی. و اینکه آیا پانداها واقعا یه هدیه دوست داشتنی هن یا یه مهره هوشمند تو شطرنج روابط خارجی چین. تو این اپیزود با من همراه باشید تا زوایای آشکار و پنهان این ماجرا رو براتون تعریف کنم. قصه ای که ترکیبی از جاذبه های حیات وحش، دنیای پیچیده سیاست و اقتصاد میلیونی که حول این خرس بازیگوش شکل گرفته. لایک و سابسکرایب رو که یادتون نمیره. پس زنگوله رو هم بزنید که از ویدیوهای بعدی باخبر بشید. داستان ما برمیگرده به سده‌های دور، از همون زمانی که در جنگل‌های بامبوی جنوب غربی چین، پاندای غول‌پیکر یکی از کمیاب‌ترین و اسرارآمیزترین موجودات به حساب می‌آمد. توی اسناد تاریخی اشاره‌های پراکنده‌ای به پاندا هست. مثلا بعضی از نوشته‌های قدیمی چینی به حیوانی به اسم مو یا موشو اشاره می‌کنن که موهای سفید و سیاه و خالای گرد داره و تو مناطق صعب العبور سیچوان زندگی میکنه. اما نخستین باری که نام پاندا توی مناسبات دیپلماتیک ظاهر شد، برمیگرده به سلسله تانگ تو قرن هفتم میلادی. روایت شده که درباریان تانگ برای تحکیم رابطه با ژاپن به اونا یه جفت پاندا هدیه دادن. هرچند مستندات کامل زیادی تو دست نداریم که دقیقا بگه این پاندا چه سرنوشتی داشته یا چقدر دربار ژاپن رو تحت تاثیر قرار داده. اما همین اشاره کوتاه کافیه تا بفهمیم که چینیا خیلی زود به پتانسیل این حیوان دوست داشتنی پی برده بودن و از اون برای نمایش حسن نیت یا حتی فخر فروختن توی دربارهای خارجی استفاده میکردن. جالبه بدونید که تو اون دوران دادن حیوانات کمیاب و عجیب به دربارها یا سلطانهای منطقه‌ای یه جور رسم متداول برای تحکیم دوستی‌ها یا نشون دادن اعتبار و قدرت بود. برای مثال حاکمان آفریقایی گاهی زرافه یا شیر به دربارهای عثمانی هدیه میفرستادن تا عظمت قلمروشون رو نشون بدن. ولی چین با پاندا حرکت متفاوتی زد. پاندا نه یه موجود درنده ترسناک بود، نه یه پرنده زینتی ظریف، بلکه خرسی آروم و بامزه با یه حاله افسانه‌ای که گفته میشد میتونه نیروهای منفی رو دور کنه و نماد صلح و سکوت هم باشه. هرچند در طی قرون وسطا و دوره‌های بعد از تانگ اطلاعات منسجمی از هدیه دادن پاندا به دربارهای دیگه نداریم، اما گاهی در بعضی منابع اومده که سلسله مینگ یا سلسله کینگ هم هر از گاهی دست به این کار می‌زدن.
ظاهرا این موضوع خیلی شناخته شده یا رایج نبوده، چون خود پاندا حیوان کمیابی بود که توی مناطق محدودی از چین پیدا میشد. ضمن اینکه حمل و نقل پاندا به یک کشور دیگه در اون دوران ریسک بزرگی بود. خطر بیماری یا مرگ حیوان تو مسیرهای طولانی، عدم وجود امکانات دامپزشکی، همگی مانع از این میشدن که چین بتونه پاندا رو به شکل گسترده هدیه بده. از سوی دیگه تو تاریخ چین دوره‌های پرآشوب و جنگ‌های داخلی هم کم نبوده. سلسله‌های مختلف درگیر قدرت‌نمایی تو داخل قلمرو بودن و شاید فرصت یا تمایل نداشتن که از پاندا به عنوان ابزاری برای روابط خارجی استفاده کنند. بنابراین میشه گفت دیپلماسی پاندا تو دوران باستان بیشتر شبیه چند جرقه محدود بود تا یه سیاست مستمر رو سازمان یافته. یه پرسش مهم اینه که آیا از همون ابتدا چینی‌ها خودآگاه از پاندا به عنوان یه ابزار سیاسی استفاده می‌کردن یا این روند طی زمان شکل گرفته؟ به نظر بسیاری از مورخان تو دوران باستان این کار بیشتر به شکل نمادین و تشریفاتی بود. یعنی اگه قرار هدیه ارزشمند به پادشاه یا امپراتور خارجی داده بشه، چه چیزی بهتر از یه موجودی که فقط توی چین زندگی میکنه و به طرز شگفت‌انگیزی هم دوست داشتنیه. اما سیستماتیک و پیوسته نبود این کار. احتمالا با گذر زمان چینی‌ها با دیدن واکنش مثبت طرف مقابل فهمیدن که این هدیه میتونه یه ابزار جادویی باشه. گارد مخاطب رو میشکنه، حسن نیت و احترام هم به وجود میاره و از همه مهمتر تصویر تمدن چینی رو با لطافت نمایش میده. بنابراین میشه گفت پانداها از ابتدا شیرین بودن، اما اونچه که بعدها بهش دیپلماسی پاندا گفتن به مرور و با رشد درک سیاسی دولت‌های مختلف چین تکامل پیدا کرد تا جایی که تو دوره‌های مدرن تبدیل به یه خط مشی رسمی شد. با وقوع انقلاب کمونیستی تو سال 1949 چین وارد مرحله تازه‌ای از حیات سیاسی شد. رهبری مائو تسه و تشکیل جمهوری خلق چین وضعیت بین‌المللی این کشور رو تغییر داد. تا مدتی چین به شوروی نزدیک بود، اما اختلاف ایدئولوژیک بین مائو و خروشچوف باعث شد روابطشون شکراب بشه. از اون طرف غرب هم نگاه محتاطانه و حتی خصمانه‌ای به کمونیسم نوپای چین داشت. در چنین فضایی مائو دنبال راههایی بود تا دولت جدید رو به جهان بشناسونه و نفوذ دیپلماتیک خودش رو گسترش بده. اینجاست که پاندا دوباره به صحنه میاد. اوایل دهه 50 میلادی دیدارهایی با کشورهای سوسیالیستی شرق آسیا یا بلوک شرق انجام میشد و چین تو بعضی از این دیدارها هدیه‌های مختلفی از جمله پاندا میداد. اما ماجرایی که دیپلماسی پاندا رو به سر زبون انداخت مربوط میشد به هدیه دادن 2 پاندا به اتحادیه جماهیر شوروی. هرچند با بالا گرفتن تنش‌ها بین پکن و مسکو در اواخر دهه 50 میلادی این حرکت به سرانجام خاصی نرسید، اما یه پیام مهم داشت. چین میتونه از این حیوان ملی منحصر به فردش برای نشون دادن حسن نیت استفاده کنه. بیایم جلوتر. واقعی ترین نقطه عطف دیپلماسی پاندا تو دهه 70 میلادی رخ میده. در شرایطی که چین کم کم از انزوای بین‌المللی خارج میشد و میخواست با آمریکای نیکسون سر میز مذاکره بشینه. سران چینی یاد کادوی قدیمیشون افتادن.
بعد از مذاکرات اولیه با هنری کسینجر و زمین چینی برای سفر تاریخی نیکسون به پکن در سال 1972 تصمیم بر این شد که چینی‌ها 2 پانده غول پیکر به آمریکا هدیه بدن. این هدیه غافلگیر کننده باعث شد آمریکایی‌ها با روی بازتری وارد گفتگو بشن. وقتی 2 پاندا به باغ وحش ملی واشنگتن رسیدن، موج بزرگی تو رسانه‌ها ایجاد شد. مردم آمریکا که هنوز خیلیاشون با دید تردید به چین کمونیست نگاه میکردن، یهو غرق تماشای این 2 پاندای دوست داشتنی شدن. صفای طولانی برای دیدن این پاندا شکل گرفت و حتی فروش سوغاتی مرتبط با پاندا سر به فلک کشید. همین توجه عمومی به پاندا زیرساختهای ذهنی مثبتی ایجاد کرد تا دولت آمریکا کمتر از گذشته نسبت به چین احساس خصومت کنه. از همون لحظه به بعد اصطلاح دیپلماسی پاندا جدی‌تر بر سر زبون‌ها افتاد. شیوهی که چین با تلطیف چهره خودش تونست اثر تحریم‌ها و دشمنی‌های سیاسی رو کاهش بده و این تنها مختص آمریکا نبود. چین بعد از اون ژاپن رو هم با هدیه‌های پیاپی پاندا شگفت‌زده کرد و روابط سردی که از جنگ جهانی دوم باقی مونده بود رو تا حدودی گرمتر کرد. با فروکش کردن فضای جنگ سرد در اواخر دهه 70 میلادی و آغاز دهه 80، چینی‌ها کم کم به فکر گسترش روابط با اروپای غربی هم افتادند. تو این دوره برخی کشورهای اروپایی مشتاق ایجاد رابطه اقتصادی با چین بودند. اما چطور میشد این رابطه رو تسهیل کرد؟ یه راه ساده فرستادن پاندا به باغ وحشای مهم اروپا بود. مثلا بریتانیا و فرانسه تو بازه‌های مختلف 1 یا 2 پاندا هدیه گرفتن یا مدت‌ها در مذاکرات برای دریافت این حیوان بودن. این کار در واقع رویکرد نرم دولت چین رو برجسته می‌کرد و لابلای اخبار حضور این پاندای جذاب، خیلی از توافقات اقتصادی و سیاسی دیگه هم برقرار می‌شد. در همین فاصله دیپلماسی پاندا تبدیل به یه برند شد. هر جا که بحث از نقش چین در بهبود روابط سیاسی و ایجاد فضای مثبت رسانه‌ای مطرح میشد، رد پای این خرس مشهور سیاه و سفید دیده میشد. اما این تازه اول ماجرا بود، چون چین به زودی استراتژی خودش رو تغییر داد و از هدیه مجانی به قرارداد اجاره رسید تا نشون بده که اگرچه ظاهرا دست دوستی دراز کرده، اما به هیچ وجه حاضر نیست این سرمایه ملی کمیاب رو مفت و مجانی واگذار کنه. با ورود به دهه 80 میلادی کم کم شرایط داخلی چین و مناسبات جهانی متحول شد. چین بعد از دوران مائو یه مسیر اصلاحات اقتصادی رو شروع کرده بود و سیاست درهای باز رو در پیش گرفته بود. این سیاست کمک کرد تا سرمایه‌های خارجی وارد چین بشه و پکن هم با دنیا تعامل اقتصادی بیشتری داشته باشه. تو چنین فضایی دیپلماسی پاندا هم باید با رنگ و بویی جدید می اومد وسط. چون تا اون موقع پانداها به صورت رسمی هدیه به کشورهای دوست داده می شدن. اما حالا چین نیاز داشت از این موقعیت سود مالی هم ببره. در نتیجه رویکرد چینیا تبدیل شد به اجاره دادن پانداها. دیگه مثل قبل نبود که بگن بفرمایید این پاندا برای شما، بلکه میگفتن میتونید این حیوان رو برای یه دوره زمانی مشخصی داشته باشید، اما همچنان مالکیت اصلی متعلق به چین خواهد بود. این تغییر استراتژی چند دلیل مهم داشت.
پانداها حیوانای در معرض خطر انقراضن و تکثیر اونا نیازمند شرایط خاصیه. اگه یه کشور یه پاندای نر و یه پاندای ماده رو به صورت دائم در اختیار می داشت، میتونست نسل پاندا رو بدون نیاز به چین پرورش بده. اما چینیا با اجاره‌ای کردن و وضع قوانین سختگیرانه مانع این کار شدن. مثلا هر توله‌ای که در کشور خارجی به دنیا بیاد باید به چین برگرده. دولت چین در واقع میخواد اطمینان داشته باشه که این حیوان برای همیشه مختص چینه. دلیل بعدی این بود که نگهداری پاندا برای هر باغ وحشی جذابیت بالایی داره. چرا؟ چون مردم عاشق این حیوانن و حاضرن بابت دیدنش سفر کنن، بلیط بخرن و کلی سوغاتی و یادگاری. بنابراین باغ وحشای بزرگ آمریکایی و اروپایی برای اینکه بتونن پاندایی داشته باشن قراردادهای چند میلیون دلاری با دولت چین امضا می‌کردن. به طور مثال گفته میشه که اجاره یه جفت پاندا گاهی اوقات سالانه 1 تا 2 میلیون دلار خرج برمیداره. برای چینی‌ها این یه منبع درآمد جدید بود که میتونست بخشی از برنامه‌های حفاظتی از پاندا رو هم پوشش بده. موضوع مهم بعدی این بود که وقتی پاندا اجاره‌ای باشه، هر چند سال یه بار باید قرارداد تمدید بشه. این یعنی اگر دولت یا باغ وحشی بخواد پاندای خودش رو حفظ کنه، باید با سفارت چین و نهادهای دولتی چینی در تماس باشه و روابط حسنه رو نگه داره. در واقع چین از این فرصت استفاده میکرد تا هم درآمد داشته باشه، هم رابطه دیپلماتیکش رو تداوم ببخشه و هم اینکه ابزار اینکه اگر شلوغ کنید پاندای شما رو پس میگیرم همیشه توی دستش باشه. قرارداد اجاره معمولا شامل بندهایی مثل مدت اجاره که اغلب 10 ساله هستند، مبلغ سالیانه، شرایط نگهداری، تعهدات باغ وحش برای مراقبت پزشکی، تغذیه مناسب و حتی ساخت محوطه ویژه‌ای برای پانداست. مهمتر از همه توله هایی که طی این مدت به دنیا میان به طور خودکار متعلق به چین هستند و در سن 2 3 سالگی باید به مرکز تحقیقات پاندا در سیچوان برگردند. دلیلش هم اینه که چین دوست نداره ژنتیک پاندا از دستش خارج بشه و همینطور هر کشوری خودش یه جمعیت پایدار از پانداها نسازه. از نظر دیپلماتیک این یعنی اگه کشوری در آینده با چین دچار تنش سیاسی بشه، ممکنه چین از بندهای قرارداد استفاده کنه و پانداها رو پس بگیره یا اجاره رو تمدید نکنه. برای کشوری که میلیون‌ها دلار خرج تبلیغات و زیرساخت نگهداری این حیوان کرده، از دست دادن پاندا هم ضربه مالیه و هم شکست وجهه عمومی. همین باعث میشه که دولت‌ها تو خیلی از مسائل حساس کمی دست به عصاتر برخورد کنن و درگیر تنش با پکن نشن. البته باید گفت این وسط باغ وحش‌ها هم بی‌نصیب نمیمونن. آمار نشون میده که ورود پاندا به یه باغ وحش اغلب باعث افزایش چشمگیر بازدید کنندگان میشه. مثلا باغ وحش ادینبورگ اسکاتلند بعد از ورود پانداها رشد قابل توجهی تو فروش بلیط و پذیرش گردشگر خارجی داشت. یا تو آمریکا باغ وحش آتلانتا با حضور پانداها شهرت بیشتری پیدا کرد. به این ترتیب یه رابطه اقتصادی برد برد شکل میگیره، اما همیشه یه چیزی هست که طرف چینی رو دست بالا نگه میداره، چون پاندا سرمایه‌ای ملی برای این کشور محسوب میشه و چین تحت هیچ شرایطی مالکیتش رو واگذار نمیکنه. وقتی از دیپلماسی پاندا حرف میزنیم نباید تصور کنیم فقط بحث ارسال یا اجاره یه خرس جذابه.
نکته اصلی تو کارکرد سیاسی این حرکت نهفته است، جایی که پانداها به ابزاری برای اعمال نفوذ یا سیگنال فرستادن تبدیل میشه. چین از این برگ برنده تو مذاکره ها استفاده میکنه. اگه کشوری قصد داشته باشه روابطش رو با چین تحکیم کنه، میتونه درخواست اجاره پاندا بده. از اون طرف چین با بررسی میزان حسن نیت اون کشور ممکنه موافقت کنه یا نکنه. یا اگر موافقت کنه مبلغ اجاره یا شرایط رو طوری تعیین کنه که منافعش حد اکثری باشه. بزنین یکم موضوع رو بازتر کنیم و مثال بزنیم. روابط چین با تایوان همیشه پرتنش بوده. تایوان خودش رو یک کشوری مستقل میدونه، اما چین اصرار داره که تایوان بخشی از خاک اصلی این کشوره. حالا فرض کنید باغ وحش تایپه پایتخت تایوان درخواست پاندا بده. آیا چین راحت میپذیره؟ تو سال 2008 تو اقدامی غیرمنتظره چین دو تا پاندا به اسم توان توان و یوان یوان به تایوان هدیه داد که نامهای اونها در ترکیب با هم معنای اتحاد رو میده. همین کار یه سیگنال سیاسی بزرگ بود. چین امیدوار به اتحاد مجدد با تایوانه. در مقابل اگر تنشی پیش بیاد ممکنه موضوع بازپسگیری پانداها به صورت تئوریک مطرح بشه. البته در عمل چون شرایط تایوان حساسه ممکنه گزینه‌های مختلفی روی میز باشه. یه مثال دیگه، کانادا مدتی دو پاندا رو از چین اجاره کرده بود. هرچند تو ابتدا همه چی خوب پیش میرفت، اما بعد از ماجرای دستگیری یکی از مدیران ارشد شرکت هواوی تو خاک کانادا به درخواست آمریکا، رابطه دو کشور متشنج شد. چین هم تو جبهه‌های مختلف به کانادا فشار آورد و اگرچه مسئله پس گرفتن پانداها مستقیما مطرح نشد، اما تهدیدات رسانه‌ای و گمانه‌زنی‌هایی در این باره وجود داشت که ممکنه قرارداد تمدید نشه. همین برای کانادا زنگ خطری بود که مراقب باشه تنش بیش از حد بالا نگیره. یه مورد جالب دیگه، وقتی جایزه صلح نوبل سال 2010 به لیو شائوبو فعال حقوق بشر چینی تعلق گرفت، چین به شدت عصبانی شد. روابطش با نروژ سرد و محدود شد و صادرات ماهی سمن نروژی با چین با محدودیت مواجه شد. در همون سالها باغ وحشای نروژ که مشتاق دریافت پاندا بودند، عملا جوابی از پکن نگرفتند. سالها طول کشید تا این تنش کمی فروکش کنه و چین از سرگیری مذاکرات برای ارسال پاندا به نروژ رو بررسی کنه. علاوه بر مثالهایی که زدم، به طور کلی هر مسئله‌ای که از نظر چین خط قرمز باشه میتونه به عنوان عاملی برای تهدید به بازپسگیری پانداها یا لغو قراردادهای اجاره مطرح بشه. مثلا اگه کشوری از جنبش‌های دموکراسی خواهانه تو هنگ کنگ حمایت کنه یا درباره سرکوب مسلمانان اویغور موضع گیری کنه، این احتمال هست که چین در واکنش دیپلماسی پاندا رو قطع کنه یا مدت‌ها درخواست‌های جدید رو بی پاسخ بذاره. به این ترتیب پاندا نه تنها نماد دوستی و صلح میشه، بلکه همزمان چماقی پنهانه برای کشورهایی که بخوان خلاف میل پکن حرکت کنن. البته اینو هم باید گفت که در فضای امروز تمام این تهدیدها یا اعمال فشارها غیر مستقیم و معمولا با زبان دیپلماتیک بیان میشه. چین خیلی کم پیش میاد تو رسانه‌های رسمی بگه پاندا رو پس میگیریم، اما در عمل میتونه از ابزارهای قانونی یا قراردادهای اجاره استفاده کنه تا همون نتیجه حاصل بشه. همونطور که قبلتر تو ویدیو گفتم، وقتی یک کشور یا باغ وحش تصمیم میگیره یه جفت پاندا داشته باشه، معمولا باید سالانه مبلغ قابل توجهی به دولت چین بپردازه. این مبلغ میتونه از 1 میلیون تا 2 میلیون و حتی بیشتر در سال باشه. برای بعضی از باغ وحشا توجیه این هزینه وجود داره، چون با ورود پاندا آمار بازدید کننده ها رشد میکنه و فروش بلیط، سوغاتی، غذای داخل مجموعه و سایر خدمات میتونه افزایش پیدا کنه.
گاهی این درآمد اضافه نه تنها هزینه اجاره رو پوشش میده، بلکه باعث رونق اقتصادی کل شهر میشه. مثلا هتل‌ها، رستوران‌ها، حمل و نقل و خیلی از مشاغل دیگه. از طرف دیگه چین هم با گرفتن این اجاره های سالیانه تونسته برنامه های حفاظتی از پاندا رو قوی تر جلو ببره. مراکز تحقیقاتی متعددی تو استان سیچوان راه اندازی شدن که روی تکثیر مصنوعی پاندا، مطالعات ژنتیک و بازگشت پاندا به طبیعت کار میکنن. بخشی از هزینه نگهداری و تحقیق درباره پاندا از همین محل تامین میشه. بنابراین این مدل تجاری دیپلماتیک عملاً تبدیل شده به یه چرخه‌ای که در اون پولهای دریافتی از اجاره پانداها تا حدی به خود پاندا برمیگرده و شرایط بقای گونه رو بهبود میده. پانداها علاوه بر درآمد مستقیم یه جذابیت فرهنگی رسانه‌ای هم دارن. هر وقت پاندای جدیدی به یه باغ وحش وارد میشه، روزنامه‌ها و شبکه‌های تلویزیونی کلی برنامه و خبر پخش میکنن. عروسک‌ها، لباس‌ها، پوسترها و حتی انواع اسباب بازی‌های مرتبط با پاندا فروخته میشه. بعضی از باغ‌وحش‌ها برای بازدید کننده‌ها برنامه‌های جانبی مثل عکس یادگاری با پاندا یا بازدید از فضای نگهداری پاندا و حتی داوطلب شدن تو بخش مراقبت از پاندا تدارک می‌بینن که همه اینا سود اقتصادی داره. علاوه بر این، فرهنگ چین هم از طریق پاندا به شکل نرم و ملایمی تبلیغ میشه. خیلی از مردم تو کشورهای مختلف وقتی برای دیدن پاندا میرن، با نمایشگاه‌های کوچک فرهنگی درباره چین هم روبرو میشن. نمایش لباس سنتی چینی، نمایش غذاهای محلی چینی، حتی فروش کتابچه‌هایی درباره تاریخ چین و استان سیچوان. این یه جور دیپلماسی فرهنگی هم محسوب میشه، چرا که مخاطبان تو فضای مثبتی که حول محور پاندا هست بیشتر با جنبه‌های مختلف چین آشنا میشن. یه بخش جالب دیگه استفاده تجاری از تصویر پاندا تو برندها و کمپین‌های تبلیغاتی مختلفه. شرکت‌های بزرگی هستن که اسپانسر بخش نگهداری از پاندا میشن و لوگوشون کنار عکس پاندا تو باغ وحش نصب میشه. یا مثلا بعضی خطوط هوایی روی بدنه هواپیماییشون نقاشی پاندا رو میزنن تا نشون بدن خط پروازی به چین راه اندازی کردن. حتی در ایام خاص ممکنه رسانه‌های ملی چین با پخش مستندهایی از زندگی پاندا تصویری مثبت و آروم از فرهنگ چینی رو تو ذهن بینندگان خارجی بسازن. به همین دلیل میشه گفت دیپلماسی پاندا فقط یه سیاست دولتی نیست، بلکه تورک‌های تجاری و گردشگری هم جریان پیدا کرده و برای خیلی از کسب و کارها حکم فرصت طلایی رو داره. این اشتراک منافع بین دولت چین، باغ وحش‌ها، شرکت‌های حامی و رسانه‌ها باعث شده که چرخه اقتصادی پاندا روز به روز گسترده‌تر بشه و تعداد بیشتری از کشورها تمایل داشته باشن پای این حیوان بامزه رو به مملکتشون باز کنن. حالا سوال مهم اینه که با گذشت سالها از شکل‌گیری دیپلماسی پاندا، آیا چین همچنان میتونه به همون اندازه از این ابزار استفاده کنه؟ خیلی از تحلیلگران معتقدن که بله، هنوز هم پاندا برای اکثر کشورهای جهان جذابه، خصوصا که تعداد پانداهای وحشی و حتی پانداهای در اسارت محدوده و همین کمیابی ارزشش رو بالا میبره. باغ وحشایی که قبلا پاندا داشتن و باید قراردادشون رو تمدید کنن، در تلاشن که مبادا به دلایلی چین موافقتش رو پس بگیره و اونایی که هنوز پاندا ندارن شاید تو صف باشن تا بالاخره پکن بهشون چراغ سبز بده. هرچند کشورهای بزرگ میدونن که این حرکت چین یه نوع لابی نرم محسوب میشه، اما در عمل کمتر حاضرن از دیدن این خرس سیاه و سفید صرف نظر کنن، چرا که پای سود اقتصادی و محبوبیت اجتماعی وسطه. البته برخی صداهای منتقد هم میگن این کار تبدیل به یه جور گروکشی سیاسی شده که ممکنه تو دراز مدت علیه خود چین عمل کنه. اما تا این لحظه پکن به خوبی تونسته تعادل رو حفظ کنه و اهرام فشارش رو هوشمندانه به کار بگیره. با این حال ممکنه تو آینده دولت‌هایی پیدا بشن که بخوان از این چرخه
فاصله بگیرن تا نشون بدن مستقلن. تو چند سال گذشته ماجرای اعتراضات هنگ کنگ، داستان اویغورها و تنش‌های تجاری چین با آمریکا نشون داده که ممکنه پکن در موقعیت‌های حساس از هر ابزاری استفاده کنه، از جمله پانداها. مثلا تصور کنید تو نقطه اوج تنش دولت چین اعلام کنه پانداهایی که تو فلان کشور هستن باید هرچی سریعتر برگردن. این میتونه موج بزرگی تو رسانه‌ها ایجاد کنه و فشار رو بر اون کشور افزایش بده. پس خیلی بعید نیست که در آینده ماجرای بازپسگیری پانداها به عنوان تیتر داغ خبری مطرح بشه. دیپلماسی پاندا یه پدیده جذاب تو تاریخ سیاست جهانه. نماد ظاهرا ملوسی که پشتش محاسبات سخت و نرم سیاسی، اقتصادی و فرهنگی قرار داره. داستانی که از سلسله تانگ و هدیه پاندا به دربار ژاپن شروع شد، تو دوران مائو به شکل جدی‌تری در صحنه بین‌الملل ظاهر شد، با سفر تاریخی نیکسون به اوج شهرت رسید و در ادامه با سیاست اجاره پاندا تبدیل شد به یه منبع مالی پایدار و یه اهرم فشار قدرتمند تو دست رهبران پکن. اینکه پانداها واقعا نماد صلح هستن یا فقط سربازانی در لباس سیاست خارجی چین، بستگی داره از کدوم زاویه به قضیه نگاه کنیم. از دید بچه‌ها و خانواده‌هایی که تو صف دیدن پانداها هستن، شاید چیزی جز یه موجود بانمک نباشه، اما از دید سیاستمدارای حرفه‌ای هر تولد پاندای جدید در یه باغ وحش خارجی یه اتفاق دیپلماتیکه که پشتش توافقات، مبالغ و چانه‌زنی‌های زیادی هم خوابیده. در پایان اگر بخوایم این بحث رو جمع‌بندی کنیم میشه گفت دیپلماسی پاندا مصداق بارزی از اینکه تو عصر حاضر قدرت نرم چقدر میتونه مهم باشه. چین با بهرهگیری از حسن شهرت پاندا تصویری دوستانه از خودش ارائه میکنه و همزمان ازش برای مقاصد اقتصادی و سیاسی استفاده میکنه. شاید بد نباشه هر وقت عکس یه پاندای بامزه رو تو رسانه ها میبینیم یادمون بیاد که پشت این ظاهر پشمالو و نگاه مهربون ممکنه منافع یه ابرقدرت خوابیده باشه. در نهایت خوشحال میشم نظرات شما رو هم بدونم. واقعا فکر میکنید این سیاست پانداها تا کجا میتونه ادامه پیدا کنه؟ آیا روزی میرسه که کشورها به خاطر منافع خودشون ترجیح بدن غیر این خرس پرطرفدار رو بزنن؟ یا همچنان پاندا نماد رابطه دوستانه با چین باقی میمونه؟ نظرتون رو تو بخش کامنت ها به اشتراک بذارید و فراموش نکنید اگر این ویدیوکست رو دوست داشتین کانال رو سابسکرایب کنید تا پادکست های بعدی رو هم از دست ندید. مراقب خودتون باشید و فراموش نکنید که هر چیز دوست داشتنی تو دنیای ما میتونه یه روی پنهان داشته باشه، حتی یه خرس سیاه و سفید به ظاهر تنبل و خجالتی. خیلی زود میبینمتون.